مطمئنم برای هممون این سوال پیش اومده که مارمولک چطور روی سقف راه میره. روی دیوار صاف، روی شیشه، اصلا انگار جاذبه براش معنی نداره. خیلیا میگن ناخن داره یا پاش یه جور چسب داره یا با مکش خودش رو نگه میداره. اما هیچ کدوم درست نیست. داستانش خیلی عجیب‌تر از این حرف هاست. توی این ویدیو میخوام راز پای مارمولک رو کامل باز کنم. و مهمتر از اون میگم ما انسان‌ها چطور از همین تکنیک الهام گرفتیم و باهاش ابزارهای خیلی پیشرفته ساختیم. فقط این نکته رو بگم، منابعی که من به عنوان منبع قابل استناد استفاده میکنم اکثرا متن و عکس هستن. به خاطر همین هر جا لازم باشه من با هوش مصنوعی براتون تبدیل به ویدیو میکنم تا قابل فهم‌تر بشه براتون. همون کاری که توی ویدیوی قبلی، یعنی ماجرای ساخت چسب ولکرو یا همون زیپ چسب انجام دادم که قسمت تاریخی ماجرا رو براتون تبدیل به فیلمش کردم تا ملموس‌تر بشه. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم، این بالام لینکش ظاهر میشه، میتونید برید ببینید. کف پای مارمولک یه جهان دیگه است. اگه از خیلی نزدیک نگاه کنیم میبینیم کف پاش مثل یه فرش میمونه. اگه دوباره زوم کنیم میبینیم پر از پرزهای ریزه. اما ماجرا همینجا تموم نمیشه. اگه روی یکی از همین پرزهای ریز دوباره زوم کنیم میرسیم به صدها پرز نانومتری دیگه. یعنی هر سانتی متر پاش بین 4000 تا نیم میلیون پرز داره. عملاً چند میلیارد نقطه تماس. این پرزها اونقدر به سطح نزدیک میشن که وقتی فاصله به چند نانومتر میرسه نیرویی به اسم واندروالز فعال میشه. نیروی واندروالز رو معمولاً هممون تجربهش کردیم، فقط اونقدر ضعیفه که حسش نمی‌کنی. مثل چسبیدن گرد و غبار روی شیشه یا چسبیدن دو سطح خیلی صاف به هم. اینها نمونه‌هایی از همین نیروی واندروالزه. کاری که مارمولک میکنه اینه که همین نیروی ریز رو میلیاردها بار جمع میکنه تا تبدیل بشه به چسبندگی عجیب و غریب. برای همین مارمولک راه رفتن روی زمین یا روی سقف براش فرقی نداره. حالا احتمالاً یه سوال براتون پیش میاد. اگه اینا اینقدر محکم چسبیدن، پس چطور مارمولک پاشو جدا میکنه و با اون سرعت حرکت میکنه؟ مارمولک فقط با تغییر زاویه پرزها چسبندگی رو روشن و خاموش میکنه. وقتی پا رو میذاره، پرزها روی سطح پهن میشن و سطح تماس زیاد میشه. در نتیجه چسبندگی بالا میره. وقتی میخواد پا رو برداره، پا رو کمی به سمت بدن میکشه، زاویه پرزها عوض میشه، سطح تماس تقریباً صفر میشه و چسبندگی خاموش میشه. اینجا یه مثال عملی براتون میزنم که توی خونه هم میتونید انجام بدید تا موضوع کاملا براتون جا بیفته. 2 کتاب برمیداریم و صفحه ها رو یکی در میون روی هم قرار میدیم. حالا سعی میکنیم کتاب ها رو به صورت افقی بکشیم بیرون. به راحتی جدا شده. چون سطح تماس کمی دارن. حالا آزمایش رو دوباره تکرار میکنیم و این بار سعی میکنیم به صورت عمودی جداشون کنیم. اولا با زور دست نمیشه. حالا سعی میکنیم اونها رو افقی جدا کنیم. به راحتی جدا میشه. خب میرسیم به این که انسان‌ها چطور از این خاصیت استفاده کردن. وقتی این مکانیزم کشف شد، مهندسین مختلفی شروع به الهام گرفتن از این خاصیت کردند و دست به کار ساختن نمونه مشابهش شدند و خبر خوب این که تا حد زیادی موفق شدند. سال 2014 دانشگاه استنفورد و دارپا دستکشی ساختن که یک مرد 100 کیلویی رو از دیوار شیشه‌ای بالا می‌برد. ربات‌های دیوارنورد شرکت بوستون داینامیکس. پت‌های پزشکی ساخته شد که زخم رو محکم نگه می‌دارن ولی موقع جدا کردن اصلاً درد نداره. همچنین چسب‌های خشک قابل استفاده مجدد برای صنایع فضایی و الکترونیک. و جالبه که حتی ناسا داره ازش برای جمع‌آوری زباله‌های فضایی استفاده میکنه. ما تازه داریم چیزی رو مهندسی میکنیم که طبیعت سالهاست داره ازش استفاده میکنه. دفعه بعد که مارمولک روی سقف خونتون راه رفت نگاهش کنید و یادتون باشه طبیعت میلیاردها سال در حال آزمایش و انتخابه و این رفتار پای مارمولک نتیجه میلیون‌ها سال تکامله. خوشحال میشم اگر نظر، سوال یا پیشنهادی داشتید توی کامنت ها با هم در میون بذارید.